مرغ این غذا اصلا سرخ نشده. پس طعم و خوشمزگی این غذا از کجا اومده؟ بریم ببینیم. قبل از هر کاری برای این غذا 1 لیوان سرخالی لوبیا چشم بلبلی رو با 1.5 لیوان آب و کمی نمک میذاریم بپزه. البته خیلی نپزینش، یه کمی خامتر بود برش دارید که بقیه پخت با پلو انجام بشه. ادویه‌هایی که نیاز داریم: سماق 1 قاشق غذاخوری، نمک به اندازه، پاپریکا نصف قاشق غذاخوری، گرد لیمو 1 قاشق غذاخوری، زردچوبه نصف قاشق غذاخوری و گرد غوره نصف قاشق غذاخوری. همه رو با هم مخلوط میکنیم و مرغمون رو باهاش مزه دار میکنیم. این اندازه موادی که من دارم میگم برای 3 نفره. ما 3 تا رونه متوسط مرغ لازم داریم که با این ادویه‌ای که مخلوط کردیم آغشته میکنیم، میذاریم کنار. این ترکیب ادویه‌ها فقط برای خوشرنگ شدن مرغمون نیست. گرد غوره، گرد لیمو، سماق و بقیه ادویه‌ها یه ترشی عمیق و خوش عطری به مرغ میدن که کنار برنج طعم فوق‌العاده‌ای داره. من میخوام مرغو خام بذارم زیر برنج. شاید براتون عجیب باشه، ولی با نتیجه نهایی بهتون قول میدم تا حالا همچین غذایی با این طعم و مزه نخوردی. لوبیاها به اندازه کافی پخته شده از روی اجاق برمی‌داریم، میذاریم کنار. یادتون باشه آب اضافه لوبیا رو دور نریزید، بریزید توی لیوان و بخورید. خیلی خاصیت زیادی داره و خیلی هم خوشمزه است. آب برنجمون جوش اومده. 3 تا پیمونه برنج که از قبل من خیس کرده بودم و بهش اضافه میکنیم. نمک به اندازه میریزیم، میذاریم برنجمون بپزه. برنجمون مغزش باید کم خام باشه. 1-2 تا جوش دیگه هنوز نیاز داشت. لوبیا رو بهش اضافه میکنیم، یه هم میزنیم، از روی اجاق بر میداریم و آبکش میکنیم. حتما یادتون باشه یکم آب ولرم روی برنجی که توی آبکش هست بریزیم که لعاب اضافیش گرفته بشه. هنوز قسمت‌های جذاب درست کردن غذا مونده. داریم کم کم بهش نزدیک میشیم. ببینیم باید چه کارایی انجام بدیم که این غذا رو فوق‌العاده خوشمزه کنه. من یکم روغن ریختم ته قابلمه، 2 طرف نون رو روغن مالی کردم برای تهدیگ. 1 دونه پیاز بزرگ رو به صورت حلقه‌ای برش زدم ته قابلمه، چیندم روی نونمون. بعد یکم از همون ادویه‌های مخلوطی که مرغمون رو باهاش مزه دار کردیم و میریزیم روی پیازا. به اندازه 2 تا قاشق مربا خوری بریزیم کافیه. بعد مرغای مزه دار شده رو میچینیم روی پیازامون. بعد 1 دونه پیاز متوسط و حلقه‌ای برش زدم، از هم باز کردم که بریزیم روی مرغامون به صورتی که میبینید. بعد دوباره یکم از همون ادویه‌های مخلوط دوباره میریزیم روی پیازا. بعدش هم همه برنج آبکش شده رو میریزیم روی مرغمون. صبر کنید، هنوز موادی داریم که بازم بهش اضافه کنیم. این پیازا آروم آروم نرم میشن و عطرشون با ادویه‌ها و آب مرغ قاطی میشه و به مرغمون طعم خاصی میده که اگر مرغ و حتی توی روغن طلایی هم سرخ میکردیم به این خوشمزگی نمیشد. از اینجا به بعد دیگه باید صبر کنیم چون قراره پلو 2 ساعت با حرارت خیلی کم دم بکشه. یه مقدار به دلخواه کره محلی روی برنجمون میذاریم. اگر کره محلی تو دسترستون نبود از کره بازاری استفاده کنیم. به اندازه دلخواه زعفرون دم کرده غلیظ روش میریزیم. یه فنجون کوچیکم آب جوش روی برنجمون میریزیم تا زودتر برنجمون بخار کنه. یه قاشق غذاخوری سماق هم باید بریزیم روی برنج که متاسفانه من فیلمشو فراموش کردم بگیرم. برنجمون که بخار کرد 2 ساعت زمان میدیم با حرارت خیلی کم برنجمون دم بکشه و حالا برنج ما آماده است. ببینید سماق و با زعفرون روی این برنج چقدر رنگ جذابی به غذامون داده. حالا ببینیم این مرغای خامی که زیر برنج گذاشتیم بعد 2 ساعت چه نتیجه‌ای بهمون میده. بریم که بکشیم تو ظرف سرو. اینم یه پلو لوبیا چشم بلبلی با مرغ خام، یه غذای کامل و خوش عطر و خوش رنگ و طعم و مجلسی که ارزش 2 ساعت صبر کردن رو واقعا داشت. دلم میخواد امتحانش کنید. بعد از خوردنش نتیجه رو برام بنویسید که ببینم واقعا دوست داشتید یا نه. ببینید مرغ کاملا پخته و نرم شده و برنج هم عطر مرغ و پیاز و ادویه گرفته. دوستان اگر آموزش مدل‌های مختلف پلوها رو دوست دارید یاد بگیرید، پلیلیست بالا رو براتون گذاشتم، حتما یه نگاهی بکنید.
امیدوارم این مدل آموزش رو دوست داشته باشید، براتون مفید باشه، درست کنید و در کنار خانواده از خوردنش واقعا لذت ببرید. تا آموزش بعدی و یه خوشمزه دیگه، به خدای بزرگ میسپارمتون. خدا نگهدارتون.